صورت فلکی شلیاق پیداش کردم. خب بریم روی گردونه آسمونم پیداش کنیم. بله، سلام، به برنامه اسرار کیهان خوش اومدین. امشب قرار هستش راجع به یکی از ستاره های پرنور و درخشان آسمان شب به نام ستاره نسر واقع یا وگا صحبت کنیم. اینی که اینجا میبینید البته احتمالاً تصویر واضحی رو گردونه نتونید ببینید، براتون حتما عکسش رو میذارم که بهتر تماشاش کنید. ستاره نسر واقع یا وگا یکی از ستاره های درخشان آسمان شب و در صورت فلک شلیاق یا چنگ رومی قرار گرفته. این ستاره اونقدر رو درخشانه که در فصل تابستون یکی از 3 رأس اصلی مثلث تابستونی رو به خودش اختصاص داده. نسر واقع در فاصله حدود 25 سال نوری از ما قرار گرفته و احتمالاً راز و رمزهای جالبی داشته باشه که به تازگی دانشمندان با استفاده از اطلاعات تلسکوپ فضایی هابل و جیمز وب متوجه اون شدن. اگه موافقین بریم ببینیم چه خبره. وگا ستاره‌ای درخشان در صورت فلکی شلیاق یا چنگ رومی در فاصله 25 سال نوری از زمین قرار دارد. این ستاره یکی از درخشان‌ترین اجرام آسمان شب ماست و همواره توجه ستاره شناسان و علاقه‌مندان به آسمان را به خود جلب کرده. اخیراً تیمی از ستاره شناسان دانشگاه آریزونا با استفاده از قدرت ترکیبی تلسکوپ‌های فضایی هابل و جیمز وب به بررسی عمیق‌تری از دیسک غبار عظیمی که وگا رو احاطه کردند پرداختند. با ترکیب داده‌های هابل و وب ما دید بسیار واضحی از وگا داریم. این یک سیستم مرموزه، چرا که برخلاف دیسک‌های اطراف ستارگان دیگر، دیسک وگا به طرز شگفت‌انگیزی همواره. تلسکوپ فضایی جیمز وب تابش فروسرخی از غبارهایی به اندازه ذرات شنرو که در اطراف این ستاره داغ و آبی سفید در حال چرخش هستند مشاهده کرد. در همین حال هابل حاله‌ای بیرونی از این دیسک را که شامل ذراتی به کوچکی دوده و نور ستاره را منعکس می‌کنند به تصویر کشیده. توزیع غبار در دیسک وگا به گونه‌ای هست که ذرات بر اساس اندازه‌شون در لایه‌های مختلف قرار گرفتند. فشار نور ستاره ذرات کوچکتر رو سریعتر به بیرون پرتاب میکنه. مشاهده این ترتیب در اندازه ذرات میتونه به ما در درک دینامیک دیسک های اطراف ستاره کمک کنه. نکته جالب اینه که در دیسک وگا هیچ نشانه واضحی از وجود سیارات بزرگ دیده نمیشه. به عبارت دیگه به نظر نمیرسه سیاراتی به اندازه سیاره نپتون یا بزرگتر از اون در این دیسک وجود داشته باشند که با گرانش خودشون ساختار دیسک رو تحت تاثیر قرار بدند. این کشف ما رو وادار میکنه تا دوباره به تنوع سیستم های سیاره‌ای فکر کنیم. ما در حال یادگیری چیزهای زیادی درباره سیستم‌های سیاره‌ای هستیم، حتی وقتی نمیتونیم سیاره‌های پنهان شده رو پیدا کنیم. ستارگان تازه شکل گرفته معمولاً دیسکی از غبار و گاز رو در اطراف خودشون دارند که محل شکلگیری سیاراته. اما ستارگانی مانند وگا که به بلوغ رسیدند دیسک‌های غباری دارند که ناشی از برخوردهای مداوم بین سیارک‌ها و تبخیر دنباله‌دارهاست. در منظومه شمسی ما غبار موجود که به صورت نور منطقه البروج دیده میشه هم توسط اجرام کوچک و با نرخ حدود 10 تن در ثانیه تامین میشه. این غبار تحت تاثیر گرانش سیارات قرار میگیره که میتونه به ما در کشف سیارات اطراف ستارگان دیگه کمک کنه. البته یادمون باشه که وگا یک استثناست. معماری سیستم وگا به طور قابل توجهی با منظومه شمسی ما متفاوته، جایی که سیارات غول‌پیکری مانند مشتری و زحل از گسترش غبار جلوگیری می‌کنند و در مقابل در وگا دیسک غباری به طرز شگفت‌انگیزی صاف و همواره. برای درک بهتر میایم به ستاره آلفای ماهی نگاهی بیاندازیم که شباهت‌های زیادی با وگا داره. ستاره آلفا ماهی یا فمولهوت دارای 3 کمربند غباری است که احتمالاً توسط سیاراتی که غبار رو در این حلقه ها نگه می‌دارند شکل گرفتند. اما در وگا چنین ساختاری دیده نمی شود.
با وجود شباهت‌های فیزیکی بین وگا و فاملهوت، چرا به نظر میرسه فاملهوت توانسته سیارات رو تشکیل بده و وگا نه؟ تفاوت در چیه؟ آیا محیط اطراف ستاره یا خود ستاره نقشی در این قضیه دارند؟ وگا در تاریخ نجوم نقش مهمی داشته، به طوری که در سال 1984 میلادی افزایش عجیبی در تابش فروسرخ از این ستاره توسط ماهواره IRAS ناسا کشف شد که نشان دهنده وجود دیسکی از غبار در آن بود. این کشف اولین شواهد رصدی از مواد مداری اطراف یک ستاره را به ما ارائه داد. در سالهای بعد تلسکوپ‌های مختلفی مانند اسپیتزر و هرشل به مطالعه این دیسک ستاره‌ای پرداختند، اما هیچ کدومشون نتونستن جزئیات زیادی رو از اون نشون بدن. اکنون با ترکیب داده‌های هابل و وب به درک جدیدی از این سیستم دور دست پیدا کردیم. مشاهدات هابل و وب با هم جزئیات بیشتری رو به ما ارائه میده که چیز کاملا جدیدی در مورد سیستم وگا به ما میگه و پیش از این کسی نمیدونست که همچین چیزی دور اون وجود داره. کشفیات جدید پرسش‌های زیادی رو توی ذهن ما ایجاد کرده، از جمله اینکه آیا واقعاً دور ستاره وگا هیچ سیاره‌ای وجود نداره یا شاید هم وجود داره و ما هنوز نتونستیم اطلاعاتی از این سیاره‌های دور افتاده پیدا کنیم. شما چی فکر می‌کنین؟ به نظرتون با تکنولوژی‌هایی که در آینده قرار هستش در فضا قرار بگیرند میتونیم به اسرار ستاره وگا پی ببریم؟ ممنون که تماشا کردین. شب آروم و پرستاره رو برای همتون آرزو میکنم. تا ویدیوی بعدی در اسرار کیهان، کلی مراقب خودتون باشید. خداحافظ.